در برنامه امروز موضوعات مختلفی خواهیم پرداخت و البته و اصلی ترین موضوعی که بهش خواهیم پرداخت اول از همه از انتخابات شروع میکنیم. خامنه ای در سخنرانی اخیرش به صراحت از شورای نگهبان دفاع کرد و آخوند روحانی رو هدف حمله قرار داد. ناظرهای سیاسی موضوع رو نشون دهنده قصد خامنه ای برای در پیش گرفتن سیاست انقباض یعنی بستن و جراحی و خلاصه کنار گذاشتن باند مخالف قلمداد کردند. حالا سوال اینجاست که آیا واقعا خامنه ای میتونه این کار رو انجام بده و این سیاست رو پیش ببره و واقعا باند رقیب خودش رو، رقیب که منظور رقیب قدرت خودش رو، کنار بگذاره به طور کامل و اون رو جراحی کنه یا نه؟ آیا میتونه به حذف گسترده رقبا دست بزنه یا نه؟ توی یه گزارش که با هم میبینیم به همین موضوع میپردازه. بعد از گزارش هم گفتگوی داریم با کارشناسمون در رابطه با مسائل رژیم و همینطور انتخابات. خامنه ای در رابطه با انتخابات و رد صلاحیت ها که جنگ و جدال باندهای رژیم را شعله ور کرده است به میدان آمد و با خائن خواندن رسانه های خارجی به منتقدان شورای نگهبان هشدار داد که از سخنان ناامید کننده دست بردارند و به رسانه ها بهانه تبلیغات ندهند. وی ادعا کرد که انتخابات در ایران جزو سالمترین انتخابات در جهان است و با کنایه به باند مغلوب و روحانی هشدار داد. چطور اون وقتی که انتخابات به نفع شماست اونجا انتخابات صحیح و متقنه، اما اونجایی که به نفع شما نیست اینجا انتخابات میشه خراب؟ این پاسخی به سخنان روحانی بود که در حمله به شورای نگهبان گفته بود بزرگترین خطر برای دموکراسی و برای حاکمیت ملی اون روزی است که انتخابات بشه تشریفات. روحانی هم بلافاصله به حرف‌های خامنه‌ای واکنش نشان داد و گفت واقعا یکی از مشکلات جامعه امروز ما هم این است که برخی فکر می‌کنند بالاتر از نور وظیفه دیگری هم بر عهده ماست. انتخاب بر عهده مردمه، این که بپذیرند یا نپذیرند در اختیار مردمه، اما ما باید مسیر رو روشن کنیم و نگذاریم تاریکی ها بماند. روحانی در این سخنرانی 25 بار از واژه نقد و انتقاد استفاده کرد و با اشاره غیر مستقیم به خامنه ای گفت ما نهاد و جمعی رو که بگوییم نقد بر او جایز نباشه نه در کشور داریم نه در دنیا داریم. در ادامه این جنگ و دعواهای باندی برای کسب کرسی‌های مجلس، حزب اتحاد ملت ایران اسلامی از باند اصلاح طلب طی نامه‌ای از روحانی درخواست رفراندوم کرد و نوشت در مسائل بسیار مهم اقتصادی، سیاسی، اجتماعی و فرهنگی و همچنین در مقابل تفاسیر افراطی از اصل 99 قانون اساسی از همه پرسی و مراجعه به آراء عمومی استفاده کند. روحانی هم در تشدید جنگ گرگ‌ها به جهانگیری دستور داد که لایحه‌ای برای اصلاح نظارت بر انتخابات تهیه کند که در پاسخ به همین خواسته بود. این لایحه در واقع برای بستن دست شورای نگهبان ارتجاء و دخالت‌های آن در اجرای انتخابات و در نهایت تجمیع آراست که نقش آن را صرفاً به نظارت تقلیل می‌دهد. کیهان خامنه‌ای هم در پاسخ به این تهاجم جناح مقابل با حمله آشکار باند روحانی را نابالغان سیاسی دانست و نوشت هجم کنندگان به شورای نگهبان را میتوان نابالغان سیاسی نامید که درک ضعیفی از منافع ملی دارند و حاضرند برای آنکه هیزمی برای زیر دیگ خود تهیه کنند ستون خیمه را اره کنند. جناح روحانی هم در پاسخ مورد تهدید قرار گرفتن جمهوری را علم کرد و روزنامه حکومتی ستاره صبح طی مقاله‌ای با نام آدرس غلط دادن کیهان از جمهوریت نوشت
جمهوریت یعنی اینکه کشور با تکیه بر آرای عمومی اداره شود، نه آرای یک جناح خاص. وقتی پیش انتخابات داشته باشیم و افراد هم موظف باشند به فهرست گزینشی رأی دهند، جمهوریت زیر سوال می رود. در ادامه روزنامه حکومتی آرمان ضمن تهدید باند مقابل به تحریم انتخابات نوشت: برخی دلیل این وضعیت را مشکلات اقتصادی، معیشتی و نارضایتی مردم از روندهای موجود می‌دانند و عده‌ای آن را نشأت گرفته از اتفاقات ماه‌های اخیر در آبان و دی ماه. با بالا گرفتن جنگ و جدال باندهای نظام، خامنه‌ای به ناچار رئیسی را به صحنه فرستاد تا با تهدید جناح مقابل آنها را به سکوت وادار کند. به گزارش روزنامه حکومتی میزان، رئیسی در دیدار از استان بوشهر گفت: هر کس هم با هر انگیزه‌ای جریان انتخابات را زیر سوال ببرد، بداند یا نداند، بخواهد یا نخواهد، با تضعیف جریان انتخابات در جبهه دشمن قرار می‌گیرد. خامنه‌ای در هراس از قیام‌های مردمی چاره ای جز انقباض هرچه بیشتر ندارد و خیز یک دست کردن نظامش با حذف جناح رقیب را برداشته بود، اما به بنبستی ناگزیر دچار شده است. از یک سو توان و طاقت جراحی در رأس نظامش را ندارد و از سوی دیگر با شکاف‌های موجود در حاکمیت راه شعله‌ور شدن اعتراضات اجتماعی و قیام مردم هرچه هموارتر می شود. اینک باید دید که با تحریم همه جانبی انتخابات توسط مردم، آیا خامنه ای توان یک دست کردن نظامش را دارد یا نه؟ مرگ بر خامنه ای! مرگ بر خامنه ای! بله، سوالی که در آخرین گزارش هم دیدیم که آیا واقعا خامنه ای میتونه این کار رو بکنه و این پروژه رو پیش ببره یا اینکه نمیتونه و تبعات خیلی خیلی سنگینی برای کلیت رژیم آخوندی بر نظامش داره، به خصوص در این مرحله. میخوایم در رابطه با همین موضوع با مهمان برنامه‌مون بابک رهنورد صحبتی بکنیم که ببینیم بالاخره میتونه این کارو بکنه یا نمیتونه. سلام میکنم به شما. منم سلام دارم خدمت شما و بینندگان عزیز سیمای آزادی. از بحثی که میکنیم مشخص میشه. بله. خب الان گزارش رو با هم دیدیم در رابطه با در واقع جنگ و دعوای داخلی رژیم بر سر انتخابات که یک بحران خیلی جدی هست. از اون طرف خب اون چیزی که ما تو این گزارش دیدیم فقط اون چیزی که به رژیم برمیگرده و مثلا اون جناحایی که بینشون هست که بسر قدرت با هم در دعوا هستن، توی انتخابات بیشتر از همه جا میزنه بیرون این اختلافاتشون. اون چیزی که به مردم برمیگرده خب فضای تحریم انتخابات هست، جو تحریم انتخابات به خصوص در فضای مجازی، دیوار نوشته‌ها و حرفایی که مردم میزنن، این یک در واقع کمپلکسی رو ایجاد کرده، یک فضای بسیار بسیار سخت برای رژیم، سخته از هر سال. بله. دیگه آخرین تحولات در این زمینه چی است علاوه بر اون چیزی که در گزارش دیدیم؟ بله، همچنین که می‌دونید الان بحث انتخابات بحث داغ. البته من اجازه بدید اول یک اعاده حیثیت از کلمه انتخابات بکنم، چون تو این 10-12 روز زیاد کلمه انتخابات، صندوق رأی، نماینده مجلس، خب چون مجبوریم توی صحبتمون از این کلمات استفاده، ابتدای اعاده حیثیت بکنم. انتخابات در رژیم نمایشی بیش نیست. خب انتخابات یه فرایندی بوده محصول پیشرفت بشر، یعنی مردم یک جامعه میرفتن به نمایندگان خودشون، حتی مثلا در ریاست جمهوری به یک نفر به عنوان نمایندشون، در یک فرایند خیلی دموکراتیک بدون اعمال قدرت باید این چنین میبود. حالا هر جامعه به فراخور میزان دموکراسی این رو انجام میده. دیکتاتوری ها معمولا میان شکلشون، حالا یه سری دیکتاتوری اصلا انجام نمیدن، خیالشون راحت. یک سری دیکتاتوری ها که دو جای خودن شکلشون انجام میده. رژیم از همه دو جای خوره تره، حتی شکلش رو هم نمیخواد درست انجام بده، ولی بهره و نمایشش رو بده، جستش رو دوست داره. پس از الان به بعد در این 10-12 روزی که خدمت شما هستیم و یا من یا دوستان بیان، هر جا میگیم انتخابات، انتخابات و مجلس نماینده، منظورمون در کادر این رژیمیه که رأی مردم ایران بهش یک رأی بیشتر نیست، سرنگونی. داریم در محدودی خود رژیم صحبت می‌کنیم. اما سر دارم تلاش می‌کنم بعد بگم نمایش انتخابات که واقعا اعاده حیثیت بشه. یعنی هم موقع هم که ما یادمون رفت گفت بگیم نمایش انتخابات، بینندگان عزیز بدونن منظورمون همون نمایش. بفهمید. اما دیروز مراسم 22 بهمن، یکی از ویژگی‌های این رژیم اینه که هر دو سه ماه یه بار باید یه مراسمی درست کنه که بگه من هنوز هستم، مشروعم. هیچ رژیمی تو دنیا اینطوری نیست.
اینا یکی از تخصصشون اینه که آدماشونو بیارن تو خیابون بگن نگاه کنید ما هنوز هستیم مشروعیم. بعد سری تاکتیک ها هم بلدن، این که تکنیک ها از نرم افزارهای فتوشاپ و لنزهای واید و جدیدن هم یاد گرفتن دیگه تو میدون نمیبرن، آدما رو میارن تو خیابونای تنگ و تاریک میگن نگاه کنید چقدر صفحه طویلیه، شما فرض کنید خیابون مثلا 10 متری 20000 نفر میان پر میشه و میکس و چسبوندن تصویر این شهر به اون شهر که دیگه شما خودتون به دلیل کارتون زیاد دیدید، تصاویر سالهای گذشته رو پخش کردن. این مراسم تخصص رژیمه و شاید ویژه هم باشه، بی‌نظیر باشه توی نظام‌های سیاسی جان. اما دیروز سخنران‌هایی که مثلا می‌خواستن برن راجع به مراسم سالگردمون انقلابی که خمینی به سرقت بود صحبت کنن، اساس صحبتشون تو انتخابات بود. خب این سخنران ریز و درشت بودن، چهره‌های اساسیشون اگه اجازه بدید قسمت خیلی کوتاه که به شاکله بحثمون میخوره، مثلا یکیشون همین آخوند رئیسی سردشخیم قضاییه که این هم مثلا در شهر مشهد صحبت کرده که بعد این صحبت های این آخوند جلاد که معرف حضور جامعه ایران هست به دلیل جنایت قتل عام 67 که در مورد همین داستان انتخابات پیش روی رژیم هست. خب قبل اینکه شما ادامه بدین در رابطه با این سخنانه ای که دیروز به همین مناسبت همین سران رژیم کردن، بخش های همین صحبت های آخوند رئیسی رو بشنویم اول. خیلی خوبه، بعد که همه حضور ذهن داشته باشید که راجب انتخاب باید چند روزی دیگر پای صندوق رأی رفت. انتخاب نمایندگانی متحد، انقلابی، متدین، دلداده به ارزش های انقلاب. شما بدانید دشمنان به دنبال ایجاد یأس و ناامیدی هستند. میخوان مردم ناامید بشن، با آینده امیدوار نباشند، آینده رو تیره و تار بپندارند. هر کس با سخنش، با عملش، با رفتارش مردم را مایوس کند، بداند یا نداند، بخواهد یا نخواهد، در جهت راهبرد دشمن حرکت کرده است. رد کردید، این آخوند سردشخیم یعنی رئیس قضایی است، داره میگه هر کس که مردم رو دل سرد کنه در صف دشمنه، چون قضایی است یعنی در خطونشون میکشه، یعنی برخوردی که باش میشه برخورد دشمنه. حالا انتخابات خوبی که دوست داره بیاد که دوست داره نیاد، در کجای دنیا مثلا رئیس قوه قضایی میاد همه رو تهدید میکنه که اگه شرکت نکنید جزء دشمنید. حالا رو به کیه؟ مردم که حرفشون زدن، رو به آنده مقابله که ببینید حتی اگه دل سردم بکنید طرف حسابتون قضایی یعنی من و باهاتون به مساوی دشمن. حالا یه تیغکش دیگه دارم به نام احمد خاتمی که اون میاد به اصطلاح دیگه خیلی شلتاق پلتاق بکنه که اون هم دستگاه، اونم دستگاه خط نشونو که خب امیدوارم دوستان این ویدیو احمد خاتمی رو داریم، اگر داریم پخش کنیم اونم بشین بعد در موردش صحبت کنیم. از اوجب واجبات است، یعنی هر کی نماز میخونه باید بیاد پای صندوق های رأی، هر کی روزه میگیره باید بیاد پای صندوق های رأی. معنای اوجب واجبات این است. ببینید اینم که دیگه تمام شد. ببینید اصلا عجیبه این رژیم، نفس میکشه، عجیبه تو این رژیم. بابا انتخاباته، آخه در کجای دنیا مثلا فرض کنید میگن اگه تو نیای رأی بدی، مثلا در انتخابات کشورهای اروپایی، حتی کشورهایی که به میزان این فرآیند دموکراتیکه، میگن آقا مثلا 20% شرکت کردن، مثلا 40% شرکت، کسی نمیگه اون 60% اوجب واجبات انجام ندادن، اون 60% دیگه شهروند نیستن، اون 60% دشمنه. این میگه اوجب واجبات، این حد شهری باید بزنیم، یعنی باید مردم ایران به خط شن فردا احمد خاتمی شلاق دست بگیره حد بزنه، چون مثل نماز روزه بوده. حالا اون دجالگریشه، خب اون اصلا نماز روزه مسئلهش نیست. اما از این طرف خب فقط اینه در واقع کسی هایی که اینا باند روحانی بودن، باند روحانی بودن، باند روحانی، باند مخالف روحانی بودن، باند میبخشید باند خامنه ای، باند خامنه ای هستن که مخالف روحانی هن و روحانی رو مورد اینا فضاشون اگر گرفته باشید فضای تهدید بوده، یعنی میخواستن این گفتم این موضوع دعوای درونیشونه دیگه، مردم که کاری به انتخابات و رژیم ندارن، دارن به باند مقابل میگن که داستان این است که اوجب واجبات و مرز رد میکنید، حد رژیم اینجاست، این اگه رد شید دشمنه. با اون یکی باند که خب تو سری خورده الان تو موزه ضعف، اونها اومدن صحبت کردن بسیاری. به قول میبخشید محمدرضا تاجیکی که از این سران اصلاحات گفته بود که این باند ما، یعنی باند اصلاح طلب، الان باید بره تعطیلات. خود روح سعید حجاریان هم جالبه گفته بود که
اینهایی که تعیین صلاحیت شدن بخش رقیق اصلاحات هستن. خود روحانی که به اصطلاح نماد اون الان باند حساب میشه، باند مقابل، اون هم یه صحبتی کرده، اون هم در سخنان تهران بوده. این صحبت هم اول بشنویم بینندگان، بعد ببینیم که دقیقاً منظورش چی بوده روحانی. این پازل کنار هم بذاریم. دقیقاً ممکنه در این انتخابات ما گله داشته باشیم، انتقاد داشته باشیم، اشکالی نداره، انتقاد آزاده، اما مردم عزیز ایران انتقاد باشه، منتقد باشیم، ولی خواهش میکنم انفعال نباشه، منفعل نشیم. به خاطر این کار یا اون کار، به خاطر این اقدام یا اون اقدام، با صندوق رأی قهر نکنیم، با صندوق نباید قهر کنیم، با انتخابات نباید قهر کنیم. به هر صورت هست باید پای صندوق انتخابات برویم. این هم از حرفای که پذیرفته که این توسری رو خورده، منتها یه نقی هم میزنه. این فرقش با اونا اینه، یه نقی هم میزنه به خامنه ای، میگه درسته حق ما رو خوردی فلان، ولی باید منفعل قهر نکنیم. حالا معاونش هم در زاهدان صحبت کرده، جهانگیری که اون هم تو همین دستگاست، که اون هم اگه مال جهانگیری هم داریم لطفا اگه پخش کنید اون رو هم بشنویم. ما در روزهای آینده انتخابات داریم، انتخابات و صندوق رأی محل گفتگوی مردم با حکومت است. رهبر عزیز انقلاب در چند سال قبل و در سخنرانی هفته گذشته فرمودند اگر به ما هم اشکالاتی دارید به انتخابات شرکت بکنید. انتخابات سرنوشت ملت هست و من امیدوار هستم مردم عزیز و استان با همه دلخوری هایی که دارن حضور فعالی داشته باشند. بله، پس ببینید اونها تیغ کشیدن، اینها هم پذیرفتن که تو سعیر خوردن، ولی با نق و نیشی که به خامنه ای میزنن، ولی تشویق میکنن به شرکت. این تحولات دیروز. بله، این تحولات دیروز. بله. بله، اما از دیروز تا الان چه اتفاقاتی افتاده و در واقع چه مواضع جدیدی و چه اتفاقاتی اضافه شده به موضوع انتخابات؟ از دیروز تا حالا امروز باید شورای نگهبان اسامی نهایی رو اعلام میشد که تا الان اعلام نکرده، یا اگر اعلام کرده من ندیدم، در تا لحظه که من رصد میکردم اعلام نکرده. اما کدودایی که سخنگوی شورای نگهبانه رسما اومد که توی خبرگزاری حکومتی ایسنا گفته کد خدای این اطمینان رو به مردم میدهیم که بررسی صلاحیت ها دقیق و بر اساس مستندات بوده، تعداد 7100 نفر صلاحیتشون تایید شده، 16800 تا کاندیدا داشتن. حالا کاندیدا میگم اینم از همون جملاتی که باید در گیومه دیگه کاندیدای در اشیلر رژیم که میگن حدود 40-60% تعیین رد صلاحیت شدن، که تا اونجایی که معلومه از این آدمهایی که موضوع اختلاف بودن از باند مقابل کسی تایید نشد. اگر تایید میشد حتما باید ما رسانه ای میدیدیم، یا حداقل تا این لحظه نشده. یعنی نشون میده که هنوز اون بازبینی که میخواستن بکنن اینطوری نبوده که بیان چهره‌های سرشناس باند روحانی رو مثلا برگردونن رد صلاحیتشون. جنتی هم اومده گفته که کار ما تمام شد، یعنی شورای نگهبان، جنتی دبیر شورای نگهبان. بله. دیگه بقیه‌اشو باید مردم انجام بدن. دیگه مردم منظورش همین آدمای خودشون. اصلاح طلب‌ها هم که دیدن که طرف مقابل سر این تندقل توی این نقطه کوتاه نمیاد، نه صحبتی از تحریم، اصلا تحریم که مرز سرخ، کسی که صحبت از تحریم نکرده، اصلا مرز سرخ، نه اون یه تمی داشتن، یک ترمی به کار می‌بردن، تحریم خاموش، لیست ندیم، اون رو هم اصلا به کار نمی‌برن. که به اصطلاح رئیس شورای اصلاح طلب‌ها هست، شورای سیاست‌گذاری اصلاح طلب‌ها هست، امروز اومد این مطلبی که میخونم تو روزنامه حکومتی آرمانه، رئیس شورای عالی سیاست‌گذاری اصلاح طلبان به اصطلاح محمدرضا عارف، که همینم که رئیس فراکسیون امید بود که کاندیدا بود، این نفری هم هست که تعیین صلاحیت شده. این آدم بی خونساییه، یعنی زیاد حتی خود اصلاح طلبان هم اینو زیاد اصلاح طلب نمیدونن، دوزیسته. یعنی میگه متعهد اصلاحات در بسیاری حوزه عملا نمیتواند لیست کیفی خودش را ارائه کند، ولی در این حال سیاست کلی ما مشارکت جدی و حضور جدی پای صندوق قرار، یعنی هر کاری بکنید ما در استان‌ها تلاش داریم لیست ارائه کنیم، در تهران مشکل جدی داریم. منظوری که تعداد نفر ندارن اصلا، یعنی این رد صلاحیت شد. بعد دعا کردیم ان شاء الله لیست خوبی ارائه بدیم.
یعنی منظور که اصلا صحبتی نه تحریم، تحریم خاموش یا این همه اقدامات باید تا امروز صورت میگرفت، درسته؟ نه صورت میگرفت، یعنی الان آخرین حرفشون شرکت و تشویق به شرکت با همین وضعیت. یه یکی از این نفرات دیگه اصلاح طلب هست، یه زنی هست بنام آذر منصوری که این هم جزو شورای عالی اصلاح طلبانه و قائم مقام حزب اتحاد ملی. احزاب هم چه میدونید، همون که گفتن بله. جمع کنید توی فولکس واگن جمع. این قائم مقام حزب اتحاد ملی، این هم میگه که ملت این بار اصلاح طلبان نه انتخابات رو تحریم میکنن، مدر نه در پی تکرار برمیان. تکرار تکی کلام روحانی، یکی هم به روحانی میزن. این که جریان سیاسی لیست نمیدهد، یعنی ما کاندیدای مشخصی در این انتخابات نداریم. میگه ما ممکنه فقط لیست ندیم، اونم نه به معنای تحریم، یعنی کاندیدا نداریم، ولی انتخابات سر جای خوش است. ما ممکن ترین موضع‌گیری را داشتیم، یعنی همین کاری که همین ذلتی که دارم میگه ممکن ترین تنها راه موضع‌گیری ما بوده. حالا علت تحریم نکردن را این تیستر میگه، میگه اصلاح طلبان به دلیل تهدیدهای خارجی علیه کشور حاضر به تحریم انتخابات نمیشوند. کشور خارجی چیکار داره به انتخابات؟ منظورش از طرز قیامه. چرا که عده‌ای مترصدن کاهش شرکت عمومی را بهانه برای افزایش فشار خارجی بکنن. منظورش اینه که ما به دلیل چیز، اما واقعیت اینجاست که به دلیل همون تیغ‌کشی‌های رئیسی و خاتمی، اینا میدونن که الان اگه پاشون از گیری خودشون دراستر بکنن، سر و کارشون باهاشون عین دشمن رفتار میشه. دشمنم که دیگه تو دستگاه خامنه‌ای معروف دیگه، حرف آدمه که دیگه آره. رئیسی زد دیگه آره. هر اونم که ما جربوزه‌داری نیستن، ماهیت هویتی که نداره. فکر می‌کنین تا همینجا که به تحولات پرداختیم، بعضی از موزگیری‌ها و شرایطی که الان در رابطه با انتخابات هست، از اون ور تحریم انتخابات از طرف مردم که خیلی بلند و رسا شنیده میشه، آیا ضرر کننده اصلی این وسط میشه گفت همین باند به اصطلاح اصلاح طلب هستن از کل این ماجرا؟ بله، سوال خیلی خوبی کردید. من به این میفرزم اصلا نتیجه گیری این بحثمون باید همین باشه که بالاخره منتها خوبه که اینجا من از فرصت استفاده کنم باند به اصطلاح اصولگرا هم یک اشاره کنیم بهش. الان چه نقطه شما مثلا الان اونها رقیبشون رو زدن کنار، الان باید در اوج البته اونم خودش سوال اصلی این گفتگو هست که آیا واقعا اونا میتونن بدون وجود این جناح خودشون مثلا تکی کنار بزنن، این جناح اصلاح طلب رو کنار بزنن و خودشون به صورت تکی و یک دست و یک پاچه حکومت رو در دست بگیرن؟ هر کاری خواستن میتونن. الان من بگم بعد رجوع کنه به گذشته تاریخی، جواب سوال شما توش هست. همین الان که اینها به اصطلاح دیگه بی رقیبن، مثلا گفتیم دیگه در درون خودشون مثلا باند مقابل رو از کار انداختن به لحاظ سیاسی، همین الان دعوای خودشون شروع شده. روز مهمترین چهره اصولگرا غالیباف، همون دوز معروف، فهرست شورای ائتلاف در اومد. این تو خود اونا هم نمیتونن یه لیست بدن، هم دعوا شده. ماست که اصولگرا به مشکل کثرت چهره‌های حاضرشون در انتخابات برخورد کردن. دزدی و رانت دیگه، بکش بکش، هیچکی به نفع کسی کنار نمیاد، قانون جنگله. اونا میگن ببین من چی کار دارم اصلاح طلب، من باید تو لیست باشم. لیستم که بیشتر از 30 نفر نمیشه، 150-60 نفر آدم گرگ گرسنه اینجا وایستادن، خود اونا هم نمیتونن لیست بدن. میگه که جریان متمایل خواهد بود، میگه به مجلس آتی به سمت جریان اصولگرا باشه، ولی تمام کار این نیست. جواب شما ببینید، میگه حتی که اینا هم برن تازه مشکلات جدید. میگه خب اینایی که الان با هم اختلاف دارن فردا تو مجلس چه خواهند کرد؟ اینا که میرن تو مجلس. بعد یه تیتر خوبی هم زده، یعنی مناسب، میگه خطبه طلاق پایداری و شورای ائتلاف. پایداری یک مش از این وحشی ها هستن، شورای ائتلاف. بعد حتی نوشته به آقا میری چهار گلایه کردن که ما قرار بوده یه لیست بدیم 30 نفر، اینا همین دوتا الان 65-6 نفر هم. هیچ کوتاه نمیاد، مثلا نمیگه میگه تو لیست نباش. چرا من نباشم؟ چون مجلس که جای بخور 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 کسی کوتاه نمیاد. این هم به لحاظ جواب سوالش، به لحاظ تاریخی مگه یادتون باشه مجلس دوران احمدی‌نژاد یک دست بود، قرار بود که دیگه همه چی یک دست بشه، رئیس جمهور یک دست، مجلس هم یک دست، قرار بود حداد عادل اونجا بشه رئیس مجلس. از اون مجلس لاریجانی در اومد. اگه یادتون باشه دعوای اصلی احمدی‌نژاد با اون مجلس بود که اون داستان نوار برادر لاریجانی رو برد. اون مجلس هم مجلس یک دست بود، هم رئیس جمهور در یک دست‌ترین شکل حاکمیت سیاسی که خامنه‌ای چیده بود، بزرگترین شکاف ها ایجاد شد دیگه. اون فضاحت رو دیگه اون دوزی های برادر اون رو کرد، بعد اون دوزی های دستگاه رحیم مشایی و نمیدونم بقایی و اینا رو کرد.
این دستگاه اساسش که برای هویت سیاسی استوار نشده که مثلا یک آرمان سیاسی در حد معمول، اینها یک مشت عناصر دوست جهانی رزلی هستن، فقط هم مسئله شون قدرت و غارته. ببین حتی ببین تو خودشون و باند مقابل زدی کنار دیگه، خب برید با هم 30 نفر آدم بید، یک نفرشون هم کوتاه نمیاد، تا آخر می جنگن. همچی که خودش گفته همین اختلافات تو مجلس هم میبرن، یعنی مجلس بعدی که خامنه ای میخواد یک دست کنه از الان، از همین الان لیستشو نمیتونن بدن. در نتیجه این که شما میگید شاید به نظر بیاد که مثلا مسئله ای از خامنه ای حل میشه، نه، من تاریخشو گفت، تجربهشو گفتم. الان هم که بیاد قالیباف یه لیست داده، آقا میری یه لیست داده، بعد یه سری قهر کردن چرا ما تو لیست نیستیم، اینا رو حتما باید جا بدی. در نتیجه میگن سالی که نکوس از بهارش، حالا تو بهار نیستن زمستانه، ولی یعنی الان وضعیت اینجاست که این موضوع که باند مقابل هم مثلا خونسا کرده، تضاد گویا منتقل شده با شدت تو همین آدما. بسیار عالی. بذارید که این تحولات پیش بره، تحولات روزهای آینده، ببینیم که واقعا این انتخابات، این بحران انتخابات برای رژیم به کجا و به چه سرانجامی خواهد رسید. و آیا چون این فقط یک بحث سیاسیش بود که ما اینجا الان بررسی کردیم در بالا و بحران‌هایی که رژیم داره، یه وجه دیگه‌اش تأثیرات و محرک‌های اجتماعی باشه همین انتخاباتی که رژیم پیش داره. مردم هم این ضعف رو می‌بینن دیگه. بسیار عالی. بذار فرصت کمون بگم. بسیار، چون فرصت کمه. من فقط یه جمله، البته ما این مدت تا انتخابات هم من یا هم دوستان بیشتر مزاحمتون میشیم سر انتخابات، رسد خواهیم کرد موضوع، چون موضوع مهمیه به همین دلیلی که شما گفتید، چون قطعا این ضعف رژیم، این چندپارگی و شکاف رژیم تاثیراتش رو در جامعهمون میگذاره و مردممون بلدن چگونه از این فرصت ها استفاده کنن و رژیم رو سر مقطع گیر بنسن. اما نه کنیم که مثلا الان این اصلاح طلبو الان در موضع ضعف قرار گرفتن، چون دیدید دیگه صحبت های روحانی چقدر ذلیلانه و خار و خفیف بود، چون موضوع منفعت و سود و قدرت و چپاوله، کوتاه نخواهن آمد، میایستن. خامنه ای که ضعیف شد، اولا که الان از بیرون قطعا چون اونا مثل احمر در دست وزارت کشور مال اوناست، قطعا یعنی خامنه ای با این کار یک وضعیت از این بعد چه خواهن گفت، همه چی پای خامنه ای حساب میشه، چون مجلس دست اونه، پس اونا میشن با نق، هر جا که خامنه ای ضعیف شه قانون جنگل دسته گورکاست حمله رو شروع خواهند کرد. و به نظر من خیلی شرایط مبارک و میمونی برای مردم ما، یعنی این هم از شرایط دوران سرنگونی است که خامنه‌ای چنین جراحی میکنه، وگرنه این باند که ضرری برای خامنه‌ای نداشت، ویترین بیرونی نظام بود، 4 تا آدم غربی رو میفریفت یا اونهایی که دوست داشتن فریفته بشن، ولی در سرازیر سرنگونی خامنه‌ای دیگه حتی این هزینه مینیمم رو هم نمیده، رفته به قالیباف. این از فرصتی که من دادید خیلی ممنون. خواهش میکنم. تشکر میکنم از حضورتون.